چون آدم‌ها وقتی یک چهره رو نمیشناسن بیشتر دنبالشن. درسته. و کلاً ذاتاً انسان‌ها از نظر روانشناسی به دنبال چیزهای نهفتن، چیزهایی که پنهان باشه بخوان کشفش کنن. و وقتی که آدم‌ها کشف میشن دیگه بی‌ارزش میشن. بعد 40 سالگی بعضیا فکر میکنن دیگه جوانیشون رفته، چه میدونم. ما خیلی از این شعارا میدن ما دوست داریم تو 25 سالگی 30 سالگی اون ماشین رویامون سوار بشیم، یه همچین چیزایی هست. با اون چه جور کنار میای با خودت؟ میرم شوگر ددی میشم. یعنی از اون لحاظ خودم کم کاری کردم و کسی هم که تو زندگیم بود اونم باز مانع بوده، یعنی اونم باعث شده که نخوام تلاش کنم. اینم هست، یعنی به خاطر هیچ کسی به نظرم نباید که حالا از کار، زندگی یا هر چیز دیگه ای دل سرد بشین، کلا بی‌حوصله بشین، بخواین بکشین کنار، چون اون میره شما میمونین با پشیمونی که میتونستین تلاش کنین و 3-4 سال بعدش گذشته و دیگه کلی بی‌حوصله، دیگه انگیزه‌ای نداره. شما اول بگید که چند سالتونه؟ من 30 سالمه. 30 سال. آبان ماه میرم تو 31. بعد تو این سنی که الان دارید به اون هدفی که دوست داشتید، رویاشو داشتید، رسیدید یا نه؟ از نظر مالی و موقعیتی آره، ولی بعضی موقع یه سری چیزا تو زندگی کم بوده، اینکه نتونستی تاثیرگذار باشی و تصمیم گرفتم اونو شروع کنم و در واقع مردم رو شاد کنم، بخندونم و حداقل تو جامعه الانی که میتونم بگم به خاطر شرایط اقتصادی واقعا فشار رو مردمه، حداقل 1 دقیقه شاد باشن. اسمتون رو که معروفی توی اینستاگرام هم بگید. تدی شیرازی. تدی شیرازی که ویدیوهای اجتماعی میگیرن توی شیراز، خیلی هم پیجشون عالیه. سوال دیگه هم اینه که کلا تو این 30 سالگی کاری بوده که اصلا میخواستید خیلی انجام بدید و بهش اصلا نتونستید برسید که انجام بدید؟ میتونم بگم تو مسیرشم حدوداً 6 ساله. به خودم همیشه میگفتم تصویرسازی میکردم من یک جای معروف میشم، ولی نمیدونستم کجا. و الان که میبینم با تدیه باورم نمیشد. هیچ وقت فکر نمیکردم با تدی قرار معروف شم. فکر میکنم با چهره خودمه. یعنی کارهای دیگه هم گفتید کردم ولی آره. با تدی خیلی معروف شد. سمینار برگزار کردم 1000 نفره، کلی مشاوره دادیم، کلی صحبت کردیم، ولی خب نمیشد. ولی الان که با تدی دارم میام بالا یه چیز عجیبی برام، واقعا باورم نمیشد. ما خیلی شخصا توی تاریخ داریم که یه خورده نقاب زدن یا نقابشون رو در آوردن، آدم یه جور دیگه شدن، معروف شدن دیگه. شما هم یه مثال دیگه شین. آره، ولی خب میگم رسالت تدی برای این اساسی که بحث شادی، ثروت، سلامتیه. یعنی در این قالب من دارم حرکت میکنم که بتونم این 3 تا چیز رو به صورت رایگان به مردم بدم. چیزی که مردم واقعا حاضر نیستن بابتش هزینه کنن، گفتم اشکالی نداره. و بیشترین چیزی که سنی که من در نظرمه که واقعا خیلی برام مهمه، دهه 80 و 90. چون خیلی اکتیون، خیلی باهوشن، خیلی جسورن، ولی مسیر ندارن. مسیر ندارن، به خاطر همین یا مسیرهای غلط میرن یا یکم حاشیه میرن. درسته؟ دقیقاً. سوال دارم که از شما اینه که تا قبل از 20 سالگی چه کاری بوده که دوست دارید یا دوست داشتید انجام بدید که نتونستید؟ چه تجربه‌ای بوده؟ میخواستم داخل مسابقات مثلا بسکتبال اینا شرکت کنیم. یه با ایشون بودم مسابقات استانی چی بود، قبول شدیم، ولی خب حالا به خاطر یه سری از مشکلات نتونستیم. این خانواده اول اصلا گفتن نه، بعدش مهره کمر مشکل داره، به خاطر همین. یعنی تو کار ورزشی دوست داشتی به یه جایی که دوست داری برسی که نشد؟ به خاطر این مشکلات اینا نتونستم. دیگه به جز این ورزشیه دیگه یه بار چنل یوتیوب زدم ولی خب نگرفت کارم. آره بیشتر من خودم هم مثلا چند تا زدم، یکیش مثلا بعد از 1 سال مانیتایز شد. حالا مثلا داریم تو انیمیشن سازی اینا کار میکنیم، ولی داخل ویدیو گیم به عبارتی داریم یه استوری لاین درست میکنیم، ولی ببینم چی میشه. فعلا تا الان نتیجه خوبی بوده. آره حتما میذاریم اونایی که به این چیزا علاقه دارن اسمشو میذاریم که ببینن. شما چی؟ من علاقه داشتم که یوتیوبر بشم، ولی 2 تا پروژه شکست خورده داشتم تا الان و در حال حاضر یه پروژه اینترنشنال دارم کار میکنم.
و اگه خدا بخواد داره میگیره، ولی هنوز خبری نیست. به بسکتبال هم علاقه خاصی داشتم، ولی یکی از دوستان مجبورم کرد و مچ راستم مشکل پیدا کرد و به خاطر اون نتونستم ادامه بدم و امیدوارم بتونم حداقل تا قبل از 20 سالگی یه ماشین برای خودم بخرم. حداقل ماشین. بعد چه ماشینی؟ اینقدر رویایی مثلا ماشین خارجی گرون یا مثلا یه ماشین که میتونی بگیری؟ چه ماشینی دوست داری؟ به قول رفیقم 4 تا چرخ داشته باشه عالیه. فقط راه بره، کار بکنه. واقعا تجربه خیلی عالیه که آدم بتونه قبل از 20 سالگی ماشین تهیه بکنه برای خودش. حتی یه پراید معمولی 82 ولی ماشین دیگه تا قبل از 20 سالگی خیلیه که از کار خودت و درآمد خودت بتونی بگیری. بچه‌ها رو حتما حمایت کنید، اسم کانالشون رو میذارم و برید اگر دوست داشتید دنبالشون کنید. ممنون از شما. رفتیم که رفت، بالاخره گیرتون آوردیم. توی زندگیتون به نظرتون هدفی بوده، چیزی بوده که میخواستید بهش برسید اما نرسیدید؟ آره، هنوزم نرسیدم بهش. بعد چی به بوده؟ نظرم که هرچی هم تلاش کنم نمیرسم بهش تو ایران. یعنی اینقدر هدف دست نیافتنیه؟ دست نیافتنی نیست، ولی خب شرط اقتصادی جامعه و اینا یه جوریه که نمیشه تو ایران بهش رسید واقعا. بعد نگاه میکنید فقط جامعه مقصر بوده یا خودتون هم یه خورده کمکاری کردید؟ 20% خودم، بقیهش جامعه واقعا. چی بوده؟ چی بوده که مربوط به کاره دیگه. آره. کارتون که میخواستید انجام دادید نرسیدید یا همون اول فکرشو کردید گفتید توی ایران خیلی موفق نمیشم؟ تلاش هم کردم براش، اتفاقا کوچولوتر که مثلا 20 سالم که بود، ولی دیدم نمیشه، واقعا هم نمیشه. یه بابای پولدار میخواد که ندارم و جامعه یه جوریه که نمیشه بهش برسی واقعا. گوشیم هم داره زنگ می‌زنه. حالا توی میون شما بگید. اول که شما بگید حدوداً چند سالتونه؟ من اخیراً رفتم توی 25 سال. 25 سال. بعد توی این سالی که دارید اون هدفی که داشتید بهش رسیدید؟ اون کاری که می‌خواستید توی این 25 سالگی، مخصوصا 10 سال اخیر که پسرها از 15 سالگی دوست دارن این کارهای انجام بدن، یه هدفایی دارن، بهش رسیدید یا نه؟ اگر رسیدید تجربیاتتون بگید، اگه نرسیدید بگید مثلا چی باعث شده نرسید. بهش نرسیدم هنوز ولی تو مسیرشم و چیزی که باعث شده بهش نرسم هنوز، اول اینکه خب نباید توقعاتمون رو بریم بالا. بحث سر اینه که خب ما تازه اول راهیم، هنوز راه برای ادامه دادن زیاده. چیزی که امروز داره اتفاق میفته تو جامعه ما این که ما 100 قدم برمی‌داریم، اهدافمون 200 قدم از همون میرن جلو و این یه خورده راه سخت کرده ولی خب فراز و نشیب توی زندگی هست و هیچ کس هم از اول یه راه شروع نکرده و 100% به موفقیت رسیده باشه. قاعدتاً یه جاهایی هم عقب‌گرد داشته، یه جایی هم آدم از صفر شروع کرده و یعنی فقط بس اینجا که سوشال مدیا باعث شده که خیلی توقعاتمون از زندگی بره بالا، چیزی که تو واقعیت هیچ وقت اتفاق نمیفته یا اگر اتفاق بیفته خیلی درصد کمی پیش میاد. دقیقاً. من از یه روانشناسی گفتید سوشال مدیاش شنیدم که میگفت همین اکسپلور اینستاگرام با سرعت ما داریم ویدیوها رو برای خودمون میگردیم و میبینیم، تو زندگیمون هم باعث شده فکر میکنیم که باید به هدفمون به همون سرعت برسیم، همه کارامون با سرعت و هیجان و بدون صبر و این چیزا. این که گفتید 25 سالگی واقعا اول مسیره برای کسی که بخواد یه بیزینس شروع بکنه یا حالا چند سال شروع کرده، واقعا اول مسیره. به نظر چند سالگی اون هدف با توجه حالا گفتیم 100 قدم ما میریم جلو، 200 قدم دورتر میشه هدف با توجه به اقتصاد ایران و وضعیتی که داریم، ولی به نظر خودت چند سالگی میرسی به اون چیزی که دوست داری؟ نمیتونم بگم من چند سالگی میرسم، ولی ایدئالش اینه که آدم تا مثلا میگم 40 سالگی اون حد اقل ها رو برای خودش تامین کرده باشه، یعنی دیگه مثلا خونه رو داشته باشه، حالا یه ماشین، نمیگم ایدئال ولی یک ماشین مثلا خوب داشته باشه، خانواده‌اش تشکیل داده باشه. حالا گذشت اون وقتا که مثلا تو 20 سالگی تو 22 سالگی مردم میرفتن ازدواج میکردن، دیگه واقعا امکان پذیر نیست و این روزا هم
هر کی اگر به یه جایی هم میرسه دست خانواده پشتش بوده، حمایت خانواده پشتش بوده. به نظر من نمیتونم بگم من کی میرسم، اما ایدئالش دیگه حداقل 40 هست تو مملکت ما، تو اقتصاد خرابی که ما داریم 40 فکر کنم مناسب باشه. 40 سالگی. بعد 40 سالگی بعضیا فکر میکنن دیگه جوونیشون رفته، چه میدونم. ما خیلی از این شعارا میدن، ما دوست داریم تو 25 سالگی 30 سالگی اون ماشین رویامون سوار بشیم. یه همچین چیزایی هست. با اون چه جور کنار میای با خودت؟ میرم شوگر ددی میشم. یعنی از اون لحاظ تازه اول اشغاله. 40 سالگی تازه میفتی توی سراشیبی. مثلا اوجش اونجاست دیگه. شما موقع پولاتو در آوردی، زندگیت ساختی، میتونی قشنگ خودت برسی، استایلت برسی، بری اون چیزایی که تو 20 سالگی نتونستی به دست بیاری چند برابرش تو 40 سالگی به دست بیاری. از نظر روانی باعث نمیشه که در ظاهر احساس خوشحالی بکنی، باطنی هم فکر میکنی؟ امروز که بخوای ازدواج بکنی 80% قضیه پوله. 80% قضیه پوله و اگر شما توی 20 سالگی 25 سالگی هم اون پولی که توی 40 سالگی من میگم داشته باشی رو تو 25 سالگی داشته باشی، بازم همه به خاطر پولت دارن جذبت میشه، کسی به خاطر خودت نمیاد. مگر اینکه یه آدمی باشه که ارزش براش مهم باشه، که این روزا خیلی کم شده. آدمی که بخواد به خاطر خودت بیاد واقعا کم شده. الان توی اینستا خیلی میبینیم که میاد آقا یه کاپل هستن، یه کلیپ ازشون پخش میشه، دارن میرقصن میخونن، خیلی خوشحالن، همه دارن به اینا حسودی میکنن، به حسابن اکلیل دفع میکنن از خودشون. ولی آخرش میبینیم مثلا یه ماده بابت کات کردن، همونایی که همه ذوقشون رو میکنن. نه اینا همش یعنی فکر می‌کنین همش خیالاته، همین چیزایی که تو ذهنمونه. نمیگم خیالاته، ولی خب ساخته خیالمونه دیگه. شاید واقعیت آنچنان همش اتفاق نیفته. 100%. آره. دوستی هم دارید که تو این سن و سال که الان دارید خودتون خیلی اصلا دنبال هدفاش نباشه و ازدواجی باشه، همه چی رو فدا بکنه که چه میدونم من فقط ازدواج میکنم بعدش به اون هدفام میرسم. بعضیا هستن که چند تا قش داریم الان میگن ازدواج میکنیم بعد به کمک اون همسرمون بهتر میتونیم به هدفامون برسیم. آره دارم همچین دوستی که خب اول که قطعا نمیشه گفت همه آدم هدفشون مثل هم. شاید من مثلا میگم هدف داشته باشم قله اورست رو فتح کنم، یه دوستی باشه مثلا چه میدونم به کوه دراک خودمونم راضی باشه. هدفها فرق داره، ولی دارم همچین دوستی رو که بخواد میگم این از 16 سالگی دوست من خواست ازدواج کنه. 16 سالگی و اصلا میتونم بگم اولویتش برای ازدواج چیز دیگه ای، نه که ازدواج براش اولویت نیست، اما اولویتش برای ازدواج اهداف دیگه است که اون به حساب نیازهای اولیه‌اش رو بتونه تأمین بکنه. یعنی میگه اول نیازهای اولیه‌مو با کمک شریک جنسیم و همسرم برطرف بکنم، بعد ذهنیتم میره روی کار و چیزایی. مثلا خود ذهنش از این طریق آروم بکنه تا بتونه تمرکز کنه تازه رو اهدافش. البته نمیخوام بگم مثلا 100% این قضیه است، اما خب درصد خیلی زیادش این پوشش. این تفکر درسته، یعنی کسی که واقعا ازدواج میکنه کلا دیگه صد خودشو میذاره برای کار و بیزینس دیگه، خیالش هم از توی خونه راحته. یا ببین نخوادم باید بذاره، من نخوادم مثلا صدشو بذاره برای زندگیش، مجبور این کارو بکنه چون که بتونه از پس زندگی برداره. سوالی که از شما دارم این که اول بگید چند سالتون هست؟ 16 سالتون هست. شاید برای این سوالی که ما داریم میپرسیم از شما که 16 سالتون هست یه خورده زود باشه، ولی میپرسیم تو این سنی که هستید 16 سالگی به کاری بوده که فکر کنید دوست داشتید انجام بدید، هدفی که داشتید نرسیدید؟ اگه نرسیدید به خاطر چی بوده به نظرتون؟ خودتون بوده یا اطرافیانتون؟ یا اگر انجام دادید تجربیاتتون رو بگید. خب من به خاطر خودم بوده که از تنبلی خودم و قضاوت‌های اطرافیان و سختگیری خانواده و این چیزا. یعنی فکر میکنید کاری که میخواستید انجام بدید خیلی نگاه به اطرافیان میکردید. پس این که میگن دهه 80 یا خیلی حالا یه کاری بخوان انجام بدن کاری به کسی ندارن خودشون مهمن، برای شما صدق نمیکنه؟ چرا؟ ولی خب فشار خانواده است که میگه نگاه این کن نگاه این کن،
حالا اینا اینجوری میگم بهت، اونا اونجوری میگم بهت. دختر خالت رفته فلان رشته، اون دانشجوی فلان رشته است، تو هم با بگیر و این چیزا. خودت پس چی میخوای بشی؟ یعنی دوست داری یاغی خانواده باشی یا نه دوست داری فقط همون هدفی که خودت دنبال میکنی بری جلو؟ هدفی که خودم دنبال میکنم برم. پس دنبال خیلی ماجراجویی هم نیستی، دوست داری فقط چیزی که میخوای و بهش احترام بذارن و انجام بده. چی دوست داری؟ چی کار میخوای بکنی؟ دوست دارم عکاس شم و مهاجرت کنم. عکاس و بازیگر. مهاجرت کنم. مهاجرت کنی؟ کجا؟ آلمان و ایتالیا. آلمان. رویت به آلمان میخوره؟ تا حالا تغییر کردی؟ هواش چطوره؟ آدما؟ نه فقط میخواد مهاجرت کنه. خیلی هم عالی. بعد عکاس دوست داری عکاسی از چی بکنی؟ از آدما، اشیا، حیونا، شهر؟ خب از همه چیزا دوست دارم ولی بیشتر آدما رو. آدما. آره. دوست داری ارتباط برقرار کنی یا صرفاً از دور وایسی یه عکس بگیری ازشون؟ هر جفتش اوکیه دیگه. بعضی وقتا هم باید ارتباط بگیرم، بعضی وقتا نباید بگیرم. این میگی عکاسی میخوام برم، رشتهش میخوای بخونی سفت و سخت بری دنبالش یا فقط یه دوربینی بگیرید از علاقت دیگه؟ شاید 2 سال دیگه از سرم افتاد. من دیگه میخوام رشته‌شو برم. دنبال میکنه باشه. امیدوارم 3-4 سالی که دیگه میبینیمتون و ایران هم باشید، شیراز هم باشید، یه عکاس حرفه‌ای و خوب باشید. مرسی ممنون. صحبت دیگه. نه مرسی. سوالی که داریم از شما اینه که ابتدا بگید که حدوداً چند سالتونه؟ حدوداً من متولد از 65 دقیقاً. 65 یعنی 38 سال. بله. بعد تو این 38 سالی که عمر کردید تمام چیزایی که میخواستید و رسیدید بهش، یعنی هدفهایی که داشتید؟ 100% نه ولی خب بالای 50% داره. یعنی تو این مسیر حتی اگه ما 30 سالگی بهتون برخورد میکردیم بازم همین رو میگفتید؟ خیلی ها مثلا فکر میکنن کل رسیدن به هدف تا همون 25 سالگی 30 سالگیه، مثلا میگن دیگه وای بعد 30 دیگه کی جون داره کار کنه، مخصوصا نسل امروز. شما چی؟ روند پیشرفتتون چطور بوده حالا که میگید رسیدم؟ آخه یه مقدار متفاوت هستش، اقتضای زمان هم هست، شرایط محیط هم هستش. مثلا خب مثلا شما میگی 30 ساله من یعنی 8 سال پیشش، ولی خب با 30 ساله الان متفاوت. 20 سال الان تورم سنگین‌تره، مشکلات بیشتره، کسب و کار سخت‌تر میشه ران کرد. مشکلاتی داره ولی نشدنی نیست، باز دیگه راهش پیدا کرد. ولی چیزی که هست ممکنه تایم زمانی بیشتری ببره تا شما به هدفت برسی. شاید مثلا نسل ما مثل 60 هستیم، شاید نسل قبلی هم سوال میکنه اونا زودتر به هدفشون میرسیدن. این شرایط هم خیلی تعیین کننده هست. ولی نه فکر کنید که رسیدن به هدف، حالا کاری باشه هر چیزی باشه، الان یه خورده بیشتر طول میکشه؟ شرایط دخیله، شرایط خیلی چیز هست، دخیل هستش. ولی خب نشدنی هم نیست، نه بس ناامید باشه آدم، باید تلاش بکنه اینا. ولی خب مثلا من خودم نگاه میکنم، مثلا استارتی که مثلا شاید 15 سال پیش زدم، یه تایمی برده 15 سال مثلا حالا به 50% از اهدافم رسیدم، الان خب تایم بیشتری میبره به دلایل مختلف. شرایط خب سخت‌تر از کسی هم نمیتونه کتمان کنه، ولی خب نشدم نداره. شرایط ایران میگید یا کلا؟ چون الان توی عصر سرعتیم دیگه، هوش مصنوعی، بزن کامپیوتر، ارسال، دریافت، همه چی سرعت. الان ایران میگید توی این چند سال اخیر که اقتصادی خورده سخت شده یا کلا میگید؟ شما الان بستگی داره تو چه حیطه‌ای بخواد که من مثلا تو حیطه کسب و کار داشتم مثال می‌زدم. و شما با یه استراتژی داشته باشی کسب و کار بخوای ران کنی، بعد یه استراتژی برای سرمایه‌گذاری باید داشته باشی. من اینجوری بودم. حالا یکم شما میگید یه حیطه جدید است، باید در موردش آدم آموزش ببینه، یعنی یه مقدار ذهنش گسترش بده و اینا. ولی خب در صورت داره اینم شما میگید یه سری چیز جدید اصلا من نمیدونم. آره شاید اصلا من ربطی به مسیر من نداشته باشه و موفق ترم بشه آدم دیگه. اونا رو هم باید آدم ترای کنه دیگه، همینا رو باید کنار هم بذاره. ولی اوکی. خیلی هم عالی. به 15 سال پیش برمیگشتید چه کارایی بیشتر انجام میدادید، چه کارایی اصلا انجام نمیدادید؟ نگاه میکنید به 15 سال پیش از نظر کاری.
نگاه کن به 15 سال پیش چیز میکردم چه کار انجام نمیدادم. آره تجربتون دیگه. نگاه چه کن. قدمایی رو بهتر و محکمتر میرفتید، چه قدمایی اصلا نمیرفتید، یا میگید همین مسیری که اومدم دیگه منو ساخته دیگه، حالا چه خوب چه بد. آخه نگاه الان من رو نتیجه دارم به شما میگم و هیچ وقت نمیشه رو نتیجه شما تصمیم بگیری. شما هر کاری تو ذهنت انجام بده، به شکست بخور ولی انجامش بده. انجامش که بدی یه تجربه داری، یه تجربه کسب کردی، تجربه دردت میخوره تو گام بعدی، تو پلن بعدیت. به نظر من اینجوری. حالا مثلا من بخوام الان بگم چیکار نمیکنم، چیکار انجام میدادم یا نمیدادم، خب اون در واقع رو نتیجه اعمالم بوده. خیلی راحته. خب شما الان تو روند زندگیت باز بدونی مثلا الان من برای 10 سال دیگه چه پلنی دارم، اینو باید بدونم. تا مثلا بگم یه کاری رفتم حالا میخوام اشتباهات، طبیعیه که آدم اشتباه، طبیعی الان من 10 سال دیگه کلی اشتباه، ولی خب یه سری اشتباهات که انجام دادم قبل الان کمکم میکنه. به نظر من برید اشتباه کنید، کار انجام بدید، انتخاب کنید، ولی خب تجربه میشه. خیلی هم عالی. اشتباه کنم ولی دیگه تجربه ما. به قول خارجی‌ها میگن just do it، فقط انجامش بده. فکر و خیال و برنامه و این چیا هست ولی آنچنان دیگه توی برش نباید بریم. خیلی ممنون از شما، متشکرم. سلامت باشی، زنده باشی. حالا توی این میون شما بگید. منم 2-3 سال پیش خیلی تلاش کردم، خیلی زیاد، ولی انقدر نشد که دیگه کلا گفتم پس قرار نیست بشه. اونم باز همون کاری و اینا بود. تلاشتون کرد. تلاشمو تو این 2-3 ساله خیلی کردم ولی چون نشد دیگه کلا دلسرد شدم و الان دیگه پیگیرش نیستم اصلا. باز به گذشته برگردید همون کارا رو انجام میدید یا باز هم بیشتر تلاش میکنم؟ شاید الان حس کنم شاید کمتر تلاش کردم، چون کسایی که با هم یعنی توی چیز بودیم، با هم دیگه همکار بودیم، آره یه موقعیت داشتیم، اونا خیلی پیشرفت بهتری کردن و نمیدونم شاید من کم تلاش کردم، اینم هست واقعا. پس جامعه فکر نمی کنید خیلی سد راهتون بوده یا دوستان، آشنان، خانواده؟ بیشتر خودتون فکر میکنید کم کاری کردید؟ خودم کم کاری کردم و کسی هم که تو زندگیم بود اونم باز مانع بوده، یعنی اونم باعث شده که نخوام تلاش کنم. اینم هست، یعنی به خاطر هیچ کسی به نظرم نباید که حالا از کار، زندگی یا هر چیز دیگه‌ای دل سرد بشین، کلا بی‌حوصله بشین، بخواین بکشین کنار، چون اون میره شما میمونین با پشیمونی که میتونستین تلاش کنین و 3-4 سال بعدش گذشته و دیگه کلی بی‌حوصله، دیگه انگیزه‌ای نداره. به نظرم خیلی مهمه آدمایی که اطرافمون هستن، حالا مخصوصا یه پارتنری هم اگر باشه دیگه 90% انگیزه هست، حالا یا خاموشی اون انگیزه یا بیشتر شدنش. واقعا کسی باشه که حمایتگر نباشه کلا تو رو هم نسبت به زندگی خودت دل سرد میکنه، چندین سال از زندگیت عقبت میندازه و واقعا کلا پشیمون میشی دیگه نسبت به خیلی چیزا. به نظرم کلا به خاطر هیچ کسی از کار و از هیچ چیزشون نگذرن، هیچ کس واقعا. نگاه میکنیم به گذشته، بیشتر موقع شاید خودمون بعضیا حالا میگن کمکاری از خودمون بوده، همونطور که گفتین کمکاری توی کار از خودم بوده، ولی اون خیلی ها غافل میشن از حرف اطرافیان. یه موقع یه جمله بهمون یه کسی گفته، حالا یا شاید انگیزمون کم شده یا برعکس شده، اونم خیلی مهمه به نظر میاد. زیاد اونم واقعا به حرف کسی توجه نکنن که اگه تو استعداد نداری، تو نمیتونی، تو فلانی، اصلا اگه میخوان پیشرفت کنن به نظرم گوش ندن. این شغل آینده خوبی نداره، اگه چند سال توش باشید خیلی نمیدونم آسیب میزنه بهت. نه، تلاش کن، بعدها نتیجهشو میبینی. قرار نیست تا آخر عمرت خودت کار کنی، به نظرم تلاش کنی بعدها یه جور دیگه استفاده میکنی ازش. خیلی هم عالی، امیدوارم به چیزی که دوست دارید برسید. مرسی، متشکرم. همیشه میخواید با نقاب تدی باشید؟ حالا خیلی بهم گفتن که چرا خودتو نشون نمیدی، چرا مثلا چهره واقعیتو نمیذاری.
من یه تارگت تو ذهنم گذاشتم، این که روی لول خاصی از نظر اینستاگرام میشه بگی 1 میلیون نفر و از نظر لولی باید یه سری چیزها رو من به صورت چهره پنهان انجامش بدم که هم خودم راحت باشم به خاطر شغل بیرونی که دارم، هم بقیه راحت باشن، بشه انجامش داد و روی لول خاصی حتما رونمایی از چهره خودم دارم. به اون لول رسیدید بعد آره حتما دارمش. بعد فکر نکنید پشیمون بشید که اون قالب تدیه شاید خوشایندترتون بود. خیلی خودم نظرم همینه، چون آدم‌ها وقتی یک چهره رو نمیشناسن بیشتر دنبالشن. درسته. و کلا ذاتاً انسان از نظر روانشناسی به دنبال چیزهای نهفتن، چیزهایی که پنهان باشه بخوان کشفش کنن و وقتی که آدم‌ها کشف میشن دیگه بی ارزش میشن، ولی بالاخره یه روزی رونمایی میشه. خیلی هم عالی. امیدوارم به همه هدفاتون که توی اینستا دارید برسید. قبل از ویدیو گفتن فکر میکنن که حالا ما یه کلاه خرگوشی گذاشتیم و حالا میریم تفریح فقط، ولی من دنبال اینم که بعضی فرهنگ هایی که توی جامعه غلطه یا حالا بهش توجه نمیشه رو فرهنگ سازی کنم. دم شما گرم. از موتورتون نمیگی؟ اسمش آتشه. آتش به خاطر اینکه میتونم اسمش مامانم گذاشت و گفت دوست دارم بذارش آتش و وقتی اسمشو گذاشتم آتش که فهمیدم که همیشه یک انرژی، همیشه آتش یک شمع مثل شمع روشنه در دل مردمه و آتش بهش میاد واقعا، به خاطر اینکه قرار به واسطه آتش خیلی دلها روشن بشه، خیلی از ناامیدی ها تبدیل به امید بشه. خیلی هم در واقع دارید زندگی میکنید با موتور. دقیقاً. خیلی هم عالی. ممنون. امیدوارم همیشه سلامت باشید موقع روندنش. مرسی، تشکر عزیزم. عالی بود.